بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستان، ما در این برنامه ها کوشش میکنیم که مسائل دین به مسائل عقل، منطق و جهان ربط بدهیم. امروز یک تصور غلطی که در جامعه بشری یا حتی در نزد بعض مسلمانان موجود است و است که اونها فکر میکنن که دین یک چیز هست و مسائل دنیا چیز دیگری هست. نه خیر. تمام مسائلی که در دین اسلام آمده است او جزء مسائل دنیوی ماست یا مسائل دنیوی جزء مسائل دینی ما هست. پس دین در مسائل دنیا و در مسائل جهان در تضاد نیست، بلکه در توافق با اونها هست. چرا؟ به خاطر از اینکه دینی که خداوند متعال فرستاده است از جانب خداوند است، جهان را که خداوند آفریده است از جانب خداوند است. پس خداوند کاری را نمی کند که در تضاد باشد. چرا؟ به خاطر از اینکه آن چیزی که در تضاد باشد او از عمل بشر هست. مثلا انسان است که یک چیزی می سازد، صبح یا فردا او معکوس می شود، معکوس می باشد از آن طبیعتی که انسان ها او را ساختند. پس دوستان عزیز، بحث ما در رابطه به است که جریاناتی که در تاریخ بشریت رخ داده است که او جریانات معجزات پیغمبران میگویند. آیا معجزات پیغمبران از دیدگاه عقل و منطق و از دیدگاه عرف قابل پذیرش هست یا خیر؟ این بحث ما در برنامه های گذشته هم خدمت شما عرض کردیم و میخوایم که را تکمیل بکنیم. میخوایم که این بحث زیر عنوان ای که خالق طبیعت خداوند هست، زیر از این عنوان ای را خدمت شما عرض بکنیم. مثلا یک از حوادث تاریخی که او را چی میگوین؟ او را حادثه اسراء و معراج میگوین که آیا این حادثه از دیدگاه عقل قابل پذیرش هست یا خیر؟ این موضوع بسیار مهم هست. وقتی که ما مسائل عقلی را بحث میکنیم این با عموم بشر تعلق میگیرد. وقتی که ما در رابطه با مسائل دین صحبت میکنیم، در مقابل ما یک مسلمان نشسته است، یکی دیگه غیر مسلمان نشسته است. مسلمان میپذیرد، برای مسلمان میگه که قرآن گفته است، حدیث گفته است، مسائل دین هست، ولی کافر نمیپذیرد. در مقابل این شخص کافر باید دلیل عقلی داشته باشیم، دلیل منطقی داشته باشیم تا او بپذیرد. اگر تو برای کافر 100 بار بگویی که خداوند متعال در قرآن چنین و چنین گفته است، بگوید که من اصلا خدا را قبول ندارم، من اصلا قرآن را قبول ندارم، ولی اگر از نگاه منطقی شما این بحث امرایزون بکنید اونها میپذیرند. در این رابطه یک واقعه بسیار مشهوری که در تاریخ ذکر شده هست در رابطه به امام ابو حنیفه رحمت الله علیه که یکی از ائمه اربعه فقه هست. در عین وقت خداوند متعال بر امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یک نوع استعداد عقلی و منطقی داده بود که با کفار و ملحدین که مناظره میکرد بیشتر به دلایل اونها را قانع می ساخت که اونها دلایل عقلی بود، یعنی دیگر معارضه کرده نمی توانستند. یک شخص آمد پیش امام ابو حنیفه رحمت الله علیه گفت که ای امام، شما میگین که خدا در جهان هست، ما میگیم که نیست. یعنی شخص کافر بود. کفار میگه که خداوند در جهان وجود ندارد، همش طبیعت است. امام ابو حنیفه نگفت که خداوند متعال در قرآن گفته است چنین و چنان، در حدیث آمده است فلان. نه خیر، تو باید با کافر، با غیر مسلمان، با منکر از خداوند، منکر از اسلام، منکر از پیغمبر دلایل عقلی رو بگویی تا عقل از او بپذیرد، عقل از او بپذیرد. امام ابو حنیفه یک بسیار دلیل زیبای خدمتی از به اون شخص تقدیم کرد. گفت که بیا نزد ما بنشین. وقتی که نشست گفت که من یک روز در کنار دریا نشسته بودم، درخت را دیدم که درخت آهسته آهسته اره شد، یعنی قطع شد.
بعد از این درخت دیدیم که خود یعنی از او تخته ها درست شد. بعد از دیدیم که تخته ها با هم بسته شد. بعد از دیدیم که از او کشتی درست شد و این کشتی خودش حرکت کرد در این دریا و بارها یا سامان خودش امی کشتی در خود بار میکرد و بعد طرف دیگر این دریا او را میبرد. این شخص ملحد یا منکر از خداوند گفت که ای امام ابو حنیفه تو یک چیز غیر معقول میگویی. چطور ممکن هست که این درخت خودش اره شود یعنی قطع شود، بعد از او تخته های درست شود، بعد از او تخته ها خود به خود با هم وصل شوند و از او کشتی درست شود، بعد از او کشتی خود به خود در دریا حرکت بکند؟ یک چیز غیر ممکن هست. ممکنش چیست؟ ممکنش چیست که یک شخصی است که او را نجار میگویند. نجار میآید درخت قطع میکند، بعد از او تخته های درست میکند، بعد از او را توسط میخ ها این تخته ها را وصل میکند، بعد از او کشتی درست میشود، بعد از او کشتی روان یا کشتیبان چی میکند؟ این کشتی را در حرکت میآورد. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه گفت وقتی که این کار بسیار کوچک ناممکن هست، پس آیا ناممکن هست که این جهان با این زیبایی، با این بزرگی، با این پهناوریش بدون خالق باشد؟ آیا ممکن هست؟ این آسمان بزرگ کی آفریده است؟ این آفتابی که در روز طلوع می کند جهان روشن می سازد کی آفریده است؟ این شب که تاریک می شود و در شب مهتاب طلوع می کند و ستاره ها می درخشد، این کی آفریده است؟ این زمین با این بزرگیش و با این کائناتی که در زمین هست، انسان ها، حیوانات، پرنده ها، حشرات، این طبیعت زیبا کی آفریده است؟ آیا ممکن است بدون خالق باشد؟ ابدا. پس هر چیز خالقی دارد. هر چیز، هر طبیعت خالقی دارد که او خالقش خداوند متعال است. خالق طبیعت کیست؟ خداوند متعال هست. پس این کافر چی شد؟ این شخص قانع شد که واقعا این بسیار یک دلیل قوی رو برای ما گفت. پس چیزی که ما با غیر مسلمانان مسائل دین بحث میکنیم باید بعد عقلی داشته باشد که از دیدگاه عقل رو قناعت بدیم. در اسلام ببینید دوستان، در قرآن کریم خداوند متعال در بیشتر موارد خصوصا در مسائل ایمانیات، مسائل عقیده، مثال های عقلی رو بیان میکند. مثال عقلی رو بیان میکند. مثلا ببینید در سوره غاشیه خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. 4 دلیل عقلی را خداوند متعال برای از کفار بیان کرد. افلا ينظرون، همین مشرکین یا همین کفاری که منکر هستند از جانب خدا، از وجود خداوند، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، چرا اونها در مورد همین شتری که شب روز با اونها هست بارهای خود توسط شتر میبرند، خودشان بالای شترها سوار میشوند، چرا فکر نمیکنه که خداوند متعال به چی زیبایی و به چی شگفتی این مخلوق خود آفریده است؟ که در زبان عربی شتر را چی میگوین؟ سفینه الصحرا میگوین، یعنی کشتی صحراوی. کشتی خود در آب میباشد ولی کشتی صحراوی چی است؟ شتر هست. خداوند متعال طبیعت عجیبی در شتر آفریده هست. طبیعت عجیبی دارد شترهایی که عربها در قدیم الزمان در این صحراهای سوزان و در سرزمین ریگستانی خصوصا در فصل تابستان، یعنی عربها خیلی یک زندگی ساده داشتن، امکانات بسیار بسیطی داشتن. تمام امکانات اونها چی بود؟ شتر بود. یعنی سرمایه اونها شتر می بود. یعنی تعامل عربها با شتر زیاد بود. خداوند متعال این مثال آورد که افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. عقلتان در کار پرتین ای کفار، ای قریش که شما منکری از خداوند هستین. این شتری که با شما هست شب و روز، ببینید که خداوند متعال چی طبیعت دو آفریده هست. طبیعت شتر چگونه هست؟ طبیعت شتر
چگونه هست. و دیگر صفاتی که این شتر دارد، چرا گردنش دراز است، سرش خرد هست، کوچک هست، پاهاش دراز هست، شکمش بزرگ هست. این تمام صفات شتر هست. دیگر صفاتی که خدا در وجودش آفریده است که زود تشنه نمی شود و این مسافات دور و دراز طی می کند. این یک مثال بود. در شتر فکر کنین. و الی السماء کیف رفعت، آسمان می بینین که خدا متعال چگونه او را بلند ساخته است، بدون عمد، بغیر عمد ترونها. و الی الجبال کیف نصبت، به کوه ها ببینین، این قله های بلند کوه ها که شما میبینین، کوه های شامخه بزرگه که او رو خداوند متعال چگونه نصب کرده است، میخ و کوبیده است بالای زمین. این کوه رو خداوند چگونه آفریده است. و الی الارض کیف سطحت، و به زمین ببینید که خداوند متعال چگونه زمین هموار آفریده است. سطحت به این معنی است که یعنی قابل معیشت هست. این به این معنی نیست که زمین به یک شکل تخته از زمین کروی است، بیضاوی هست، ولی سطحت به این معنی است که قابل زیست هست. حالا مثلا ما و شما انسان ها از یک کشور به کشور دیگر، از یک سرزمین به سرزمین دیگر، در هواپیما یا طیاره، ماشین یا موتر یا مثلا مترو یا ریلگاڑی سفر میکنیم. چگونه سفر میکنیم؟ همش سطح زمین است. سطحت یعنی مسطح هست، آرام رفت آمد میکنیم، سفر میکنیم. پس خداوند متعال در این 4 مثال مسئله عقل برای همین کفار بیان کرد که شما عقلتان را در کار پرتین. اگر از خداوند منکر هستین، در این چیزا فکر کنید که آیا این مخلوقات با این زیبایی، با این نظم و نسقش ممکن هست که بدون خالق باشد؟ ابدا ناممکن است که بدون خالق باشد. پس خالق وجود دارد که او خداوند متعال است. حالا چیز دیگری که خداوند متعال در هر چیز یک طبیعت خاصی آفریده است. خالق طبیعت کیست؟ خداوند است. ما وقتی که معجزات پیامبران را بحث میکنیم که یک معجزه از معجزات پیامبر علیه السلام حادثه اسراء و معراج بود. این حادثه در یک بخش شب رخ داده است که پیامبر صلی الله علیه وسلم از بیت المقدس، از مکه به بیت المقدس می رود که این مسافه به شکل عادی 1 ماه در بر می گرفت. یعنی وقتی که عرب ها یا اهل مکه از مکه به شام می آمدن، این مسافه تقریبا 1 ماه طول می کشید. 1 ماه طول می کشید. ولی پیامبر علیه السلام این سفر زمینی را در یک بخش از شب، مثلا به اصطلاح امروز بگم در 1 ساعت یا کم و بیش او را طی کرده. توسط براق رفت در اونجا و از بیت المقدس به آسمان ها رفت. آسمان اول، 2، 3، 4، 5، 6، 7 آسمان است. 7 سماوات طباقا. بعد از او بیت المعمور است، بعد از او سدرة المنتهی، بعد از او خداوند متعال است. بعد از او دوباره پیامبر صلی الله علیه و آله برمیگرده به بیت المقدس و بالای براق سوار می شود و به مکه برمیگردد. این حادثه در یک بخش از شب رخ داده است. بخش شب به این معنی است یعنی در چند ساعت. اینطور نیست که ماها و سالها. حالا از نگاه عقل اگر بگم، از نگاه عرف و عادت، مسافه که در بین مکه و شام هست 1 ماه را در بر میگیرد. مسافه که بین زمین و آسمان ها هست میلیون ها کیلومتر هست. میلیون ها کیلومتر هست. ولی خداوند متعال این سفر دور و دراز زمینی و آسمانی را برای پیامبرش مهیا ساخت. تمام اون مسافات زمانی و مکانی که در این مخلوقات بود رو خداوند متعال لغو کرد. یعنی قانون زمانی و مکانی که برای انسان‌های عادی او چی می باشد، به این شکل می باشد، او رو خداوند متعال برای پیغمبرش لغو کرد که ای پیغمبر بر تو این قوانین لغو است. تو باید به شکل این مسافات طی کنی که خلاف طبیعت باشد. پس خداوند است که این طبیعت در زمان و مکان گذاشته است و خداوند است که این طبیعت از زمان و مکان گرفت
و برای پیغمبرش او را لغو کرد و او را در مدت زمان کوتاه سفر زمینی و سفر آسمانی رو برش مهیا ساخت و دوباره پیامبر صلی الله علیه و سلم برگشت. پس این بود معجزه اسراء و معراج که خداوند متعال وقتی که قانونی را در یک مخلوقش میگذارد، خداوند متعال میتونه که او قانون از بگیرد. یک طبیعت را در یک چیز میگذارد، خداوند متعال میتواند که او طبیعت از بگیرد. پس خالق طبیعت خداوند است و لغو کننده همون طبیعت هم خداوند است. یک نمونهش خدمت شما عرض کنم. در زمان ابراهیم علیه السلام وقتی که قوم ابراهیم علیه السلام گرفتن و آتش افروختن و حال ابراهیم علیه السلام در آتش می اندازن، پس طبیعت آتش سوزاندن هست، سوختن هست. آل قوم ابراهیم علیه السلام جمع شدن تا این بزرگوار، این پیغمبر اولوالعزم بگیرن و او را در آتش پرتاب بکنن و بسوزن. ولی خداوند متعال عالی میگوید که نه خیر، شما این کید و فریب و پلان گرفتین که باید بندیم که ابراهیم علیه السلام از او بسوزد، از ما قانون دیگری هست که باید این نسوزد. خطاب خداوند به آتش میاد که یا نارو کونی بردن و سلاما علی ابراهیم. ای آتش تو دیگه طبیعت لغو کو، طبیعت سوختاندنه. ای آتش تو مبدل شو به چی؟ به خاطر این بندیم که ابراهیم است. یا نارو کونی بردن، سرد شو یعنی آتش نباش، و سلاما به شکل سرد شو که در تو سلامتی باشد، یعنی تو نشو که بیخی ابراهیم علیه السلام منجمد شود. مفسرین میگوید اگر سلاما نمیگفت خداوند متعال، شاید این آتش به اندازه سرد میشد که ابراهیم علیه السلام منجمد بکند. برد این چیز سردی هست، لذا خداوند متعال گفت که سلاما به اندازه سرد شو که بندیم که ابراهیم علیه السلام است او باید چی نشود؟ او باید اذیت نشود از چی تو؟ از سردی تو، از شدت سردی تو. پس خداوند بود که طبیعت آتش چگونه آفریده است که می سوزاند و خداوند است که می طبیعت از آتش خود می گیرد. پس خالق طبیعت خداوند است، خالق طبیعت خداوند است. خداوند می تواند که یک چیزی را، یک طبیعت را در مخلوقش بیافرد و خداوند متعال می تواند که همون قانون از همون مخلوقش لغو بکند و او را دیگرگون بسازد. این است بعد عقلی در معجزات پیغمبران. این است بعد عقلی در معجزه اسراء و معراج که خداوند متعال این را برای پیغمبرش چی کرد؟ مهیا ساخت. پس معجزات پیغمبران خصوصا معجزه اسراء و معراج از نگاه عرف و عادت محال هست، اما از نگاه عقل و منطق ممکن هست. این بود دوستان عزیز مختصرا بحث خالق طبیعت خداوند است. ان شاء الله این در برنامه آینده تکمیل میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.